امروز قراره توی این ویدیو بهتون نشون بدم که چجوری خودتون موهاتون رو کوتاه کنید و موارد اولیه‌ای که شما نیاز دارید برای اینکه موهاتون رو کوتاه کنید رو با هم دیگه قراره بهتون نشون بدم. بعد از حدود 2 سال خورده رفتم بالاخره یه دونه ماشین جدید گرفتم. قراره این ماشین رو باهاتون آنباکسش کنیم و بهتون نشون بدم که چه چیزهایی داخلشه. حدود 55 یورو برام آب خورد. قراره توی این ویدیو پله به پله و با حالت بسیار مبتدی و ساده نشون بدم که چجوری خودتون موهاتون رو کوتاه کنید. یعنی شما به جای اینکه برید اون پوله رو بدید به یکی دیگه، میتونید اون پوله بذارید توی جیبتون. مطمئنا شما بارها و بارها پیش آرایشگر رفتید، دیدید که چجوری ماشین رو دستش میگیره، چجوری این کارو میکنه، چجوری اون کارو میکنه. و وقتی که یه سری افراد میتونن موها رو کوتاه کنن، دلیلی بر این نمیشه که من نتونم. میشه؟ نه، نمیشه. اولین بار که خودم موهامو کوتاه کردم، رفته بودم یه دونه ویدیو یوتیوب نگاه کردم. یه ویدیو یوتیوب از کانال‌های خارجی انگلیسی زبان و طرف موهای خودش رو کوتاه کرد. بعد گفتم این که تونست، پس منم میتونم. پس اگر شما هم دارید این ویدیو رو نگاه میکنید، مطمئن باشید که شما هم میتونید. بریم با هم دیگه این وسایل هایی که نیاز داریم برای مو کوتاه کردن رو آنباکسش کنیم و بعدش تو نشون میدم کامل که چجوری خودتون موهاتون رو کوتاه کنید. بریم با هم دیگه بهتون نشون بدم که این لوکیشنی که حالا ما داخلش هستیم و این آینه‌ای که بالاخره هست و اینا رو حالتش رو اگر دوست داشتید بعدن اینو تهیه کنید. یه دونه آینه داریم تقریبا با مدل 360 درجه یا بگیریم 340 درجه که دقیقاً پشت نقطه کله رو نشون نمیده، اما تا حد خیلی زیادی کارتون رو راحت میکنه. بدون معطلی بریم که موامون رو بزنیم و پله پله بهتون نشون بدم که چجوری از پسش برمیاد. در قدم اول مو کوتاه کردن شما لازمه که موهاتون رو خط بندازید. خطی که میندازید رو میتونید به حالت ضربه‌ای انجام بدید و وقتی که خطتون کاملا مشخص شد، ماشین رو روی پوست سرتون بکشید و موهای پایین تر رو کوتاه کنید و این باعث میشه که شما کار تمیزتری داشته باشید. در واقع شما وقتی که یک طرف از موهاتون رو میگیرید خط میندازید، لازمه که مماس با همین خط، به طور مثال اینجا پایین ابرو، این طرف رو هم نگاه کنید ببینید پایین ابروتون دقیقاً با همون زوایا خط بخوره و کوتاه بشه. حواستون باشه خط رو خیلی بالا نبرید، چون که مو کوتاه کردن رو داریم تازه شروع میکنیم. اگر خط رو خیلی بالا ببریم نتیجه خیلی قشنگی نخواهد داشت و ممکنه سایه ما بیش از حد به بالا بره یا اینکه باید توی یک فضای مشخص شده کارمون رو انجام بدیم و اگر یک جای اشتباه کنیم لازمه که اون خطمون رو کمی بالاتر ببریم. توی قدم دوم مو کوتاه کردن شما لازمه که شونه شماره 1 و در واقع شونه شماره 1.5 میلیمتر رو بردارید. روی قسمت شونه ها اعدادشون و اندازهشون رو می نویسه. قراره به اندازه 1 الی 2 سانتی متر موهاتون رو از خط اولی که ایجاد کردید به بالا کوتاه کنید و سعی کنید که بیشتر از 2 سانتی متر کوتاه نکنید. شما اگر که 1 سانتی متر کوتاه کنید، سایه‌ای که قراره ایجاد بشه سایه کوتاه‌تریه. در واقع توی قسمت کوتاه‌تری شما این سایه رو ایجاد کردید و هر چقدر شما این قسمت رو بلندتر کنید در واقع سایه شما سایه بلندتری خواهد بود و ممکنه به بالاتر سایه‌تون سرایت کنه.
شما میتونید با ماشین صفر زن قسمت پایین خطی که انداختید رو صفر کنید و کار رو تمیزتر انجام بدید. نکته ای رو من وسط مو کوتاه کردم بهتون بگم که حواستون باشه وقتی که میخواید ماشین رو روی سرتون بکشید شروعش شونه به پوستتون بچسبه و در نهایت جدا بشه. در قدم سوم مو کوتاه کردن شما لازمه که شونه شماره 3 رو بردارید که در واقع 4.5 میلیمتره. دنده رو باز کنید و بالاترین قسمت رو شروع کنید به کوتاه کردن، یعنی بالای شماره 1 شروع کنید به کوتاه کردن. حدود 2 الی 3 سانتی متر شما میتونید کوتاه کنید. اگر بیشتر از این هم بخواید میتونید انجام بدید، اما سایه‌تون بیش از اندازه بلند میشه و ما قراره توی این ویدیو یک سایه نرمال رو به کوتاه داشته باشیم. حواستون باشه که تا میتونید این کار رو تمیز در بیارید و همونطور که توی نکته‌ای که گفتم حواستون باشه که ماشین رو به سمت خارج بکشید و به صورت هلال ماه ماشین رو در واقع روی پوست سرتون بکشید. دوباره همون شماره 3 رو با دنده بسته اما شروع میکنیم کوتاه کردن همون قسمت. حدود 1 سانتی متر کوتاه میکنیم. اگر داشتیم 2 سانتی متر کوتاه میکردیم این بار 1 سانتی متر کوتاه میکنیم، با این تفاوت که به سرمون در واقع میچسبه. حالا شماره 1 رو دوباره بر میداریم و خط بین شماره 3 و شماره 1 رو کوتاه میکنیم، اما این بار دنده شماره 1 رو باز میکنیم. شروع میکنیم اون قسمتی که خط افتاده و مشخصه رو به آرومی کوتاه میکنیم با نکته‌ای که بهتون گفتم. میکشید و جدا میکنید، میکشید جدا میکنید و این کار رو هی بارها و بارها تکرار میکنید تا کاملا خطی که داریم محو بشه و تبدیل به یک سایه تمیز در بیاد. سعی کنید جاهایی که میبینید موها تراکمشون زیاده رو با قسمت گوشه ماشین بکشید، همونطور که توی تصویر میبینید، تا سایه تمیزتر و دقیقتر و بهتری داشته باشیم. برای اینکه بخواید پشت سرتون رو هم این کار رو انجام بدید لازمه که یک آینه دیگه‌ای هم داشته باشید تا بتونید کاملتر پشتتون رو ببینید. رسیدیم تقریبا به مرحله آخر و قراره بدون هیچ شونه‌ای آخرین خطی که مونده رو محوش کنیم. شروع میکنیم با دنده باز به آرومی روی خطی که مونده رو حدود نیم سانتی متر به بالا میکشیم، چرا که یک مقداری از مو بره تا بتونیم به آرومی دنده رو ببندیم. دوباره همون قسمت رو شروع کنیم به کشیدن تا به آرومی خط ما محو بشه. توی بعضی از قسمت ها حتی لازمه که اگر شما میبینید که کار کمی حساسه یا ممکنه سر کمی بلندی و کوتاهی داشته باشه، چون که یک دست نیست سر مثل میز نمیمونه، واسه همین شما لازمه که کمی تراکم موها رو توسط گوشه ای از ماشین کم کنید و خط رو از بین ببرید. یه قسمت از ویدیو رو باید بهتون بگم که نبوده توی ویدیو. ما یه دونه شماره بالاتر رو
توی ویدیو از دست دادیم، شما نتونستید ببینید، واسه همینجا بهتون توضیح میدم که داستان چی بوده. این هم شماره 3 10 میلیمتره، این شماره 2 6 میلیمتره. میتونید 8 هم انتخاب کنید اگر توی دست و بالاتون داشتید. این قسمت به این شکل میشه که ما آخرین شماره‌ای که زدیم شماره 4.5 میلیمتر برای این قسمت که این قسمت رو سایه بندازیم. این خطی که اینجا میبینید و بالاتر از اون دوباره یه حجمی میمونه، لازمه که این حجمه رو ما بگیریم، حالا با یا شماره 10 میلیمتر یا با شماره 6 میلیمتر یا شماره 8 میلیمتر، بسته به اینکه حجم موهای اینجاتون شما چقدر باشه انتخاب میکنید. شاید هم حتما لازم باشه 2 تاش انتخاب کنید، مثلا یه دونه 6 رو انتخاب کنید، یه دونه 10 رو انتخاب کنید. شما لازمه که بعدش موهاتون رو بدین شکل نگه دارید و به سمت بیرون بکشید، بعد به سمت بیرون تا اونجایی که لازمه، یعنی میبینید به حجم رسیدید بکشید بیرون و اینطوری موهاتون رو کوتاه کنید تا پله‌ای در کار نباشه یا حالت هفت بهش میدیم. یعنی شما قراره مثلا بگیریم اینطوری میزنید، اشتباهه، باید بکشید به سمت بیرون. اینم راستی پوست سر بود. مثلا اگر میخواید از موهاتون مراقبت کنید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید که توی ویدیو بعدی قراره بهتون بگم که چجوری کسایی که توی کشور آلمان هستن ریزش مو دارن. شاید شوره باشه، چون خودم قبلا این چیزا رو داشتم و نتیجهش رو گرفتم، راه حلش رو پیدا کردم، اونم به ساده ترین شکل ممکن. خیلی خوب، بریم بهتون نتیجه کار رو نشون بدم، لذت ببرید. هوا یکم تقریبا تاریک شده، ساعت 4:30 5 اینقدر زود سریع تاریک میشه. البته توی دوربین یکم روشن‌تر هوا. این از سمت چپ و این از پشت، میبینید قسمت پایین سفیدیش یکم خب بیشتر شده، یعنی یکم الان موها رشد کردن، اینطوری بگم. و به خاطر اینکه یک چند روزی گذشته، 2-3 روز گذشته، اما نتیجه کار مشخصه. من شاید حدود 50 میلیون الی 100 میلیون تومان به نوعی هزینه‌مو کم کردم توی این 2-3 سال. یعنی اگر من توی این مدت میرفتم آرایشگاه، حدود 1000 یورو باید پول میدادم. و بگذاریم از این که حالا چقدر موها رو کوتاه کردم و فلان و اینا، این جداست. اما خب شما میتونید واقعا با یاد گرفتن این مهارت یه سرمایه گذاری خیلی خفن کنید، یه سرمایه گذاری عمری. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید. هر جا که هستید پرفکت و فوق‌العاده، پیش به سوی بیکران و فراتر از آن. اینجا یکی از مکانهای دوست داشتنی نزدیک به خونمونه، خیلی قشنگه. توی قسمت کامنت ها بنویسید دوست دارید ویدیو بعدی راجع به چی باشه. پیس اوت. چاو چاو.